گرایش‌های فکری و سیاسی جهان اسلام چگونه تکامل یافته؟ این اول ما باید ارزیابی کنیم. پس از رحلت حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم با گسترش قلمروها و در خلافت اسلامی، گرایش‌های سیاسی جدید در جامعه اسلامی پدید آمدند. فرهنگ‌ها، سنت‌های مختلف، دانشمندان مسلمان را به تعامل در رابطه عقل و نقل، یعنی وحی، یعنی رابطه آثار دنیوی و اندیشه‌های مقدس واداشت. در اولین نسل بعد از رحلت حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم، یک عالم مشهور در کوفه تولد شد. این شخص پدرش از کابل رفته. این شخص امام ابو حنیفه نام دارد که تأثیر بزرگی در جهان اسلام از خود به جا گذاشت. امام ابو حنیفه یا امام اعظم در سال 80 هجری قمری در شهر کوفه به دنیا میآید. در سال 150 هجری قمری در بغداد وفات میکنه، اما وقتی وفات میکنه در زندان منصور خلیفه عباسی میباشه. این دوران زندگی امام ابو حنیفه بین سالهای 699 تا 769 میلادی است. امام ابو حنیفه یا امام اعظم بنیانگذار یکی از چهار مکتب بزرگ فقهی در جهان اسلام سنی میباشد. یعنی اگر ما مذاهب سنی مذهب اسلام و مذاهب حنفی، حنبلی، مالکی و شافعی تقسیم کنیم، حنفی بزرگترین مذهب اسلام سنی است که در حدود 71% پیروان سنی مذهب مربوط به همین فرقه حنفی میشه که شامل کشورهای تمام کشورهای آسیای میانه، افغانستان، سنی مذهبای ایران، نیم قاره هند، چین، ترکیه، عراق، سوریه، لبنان، اردن، آسیای مرکزی و همچنان ترکیه و بالکان دهی شامل. به این حساب میبینیم که تأثیر دکترینی که امام ابو حنیفه یا امام اعظم از خود و میراث گذاشت سبب تغییر بزرگی در افکار و در کردار جوامع بشری، جوامع اسلامی در طول 1400 سال گذشته بوده است. 1300 سال گذشته بوده است. ابو حنیفه به سبب شهرت در علم و تقوا توسط عمر بن هبره که والی یا گورنر کوفه بود به حیث قاضی القضات شهر کوفه مقرر شد و به خاطر از اینکه بعدا از فرمان منصور خلیفه عباسی که او را میخواست به سمت قاضی القضات بغداد تعیین کنه سرپیچی کرد، با خشم خلیفه مواجه میشه و او را در زندان میفکنه و در این زندان است که وفات میکنه. پیروان ابو حنیفه مذهب و روش او را اهل رأی مینامند، زیرا ابو حنیفه قائل به رأی است، اعتقاد به رأی داره، به رأی علما، چنان که بعد از صدور هر فتوایی و حکمی عنوان میکرد که این نظر ماست. او با اهل حدیث مخالف بود و تنها در شرایط اقدام به قبول احادیث متواتر میکرد که از تابعین نقل قول شده باشد. حدیث و خبر منفرد را قبول نداشت.
یعنی احادیثی را قبول داشت که در او اتفاق آراء موجود بود. البته مذهب حنفی قسمی که معلوم است بر هفت اصل استوار است. یعنی آنچه امام ابو حنیفه یا امام اعظم تدریس کرد و مسخود به یادگار گذاشت، هفت اصلی است که مذهب حنفی بر اساس استوار است. و این اصول عبارت از قرآن است، سنت است، قول صحابه است، قیاس و رأی است، استحسان است، اجماع و عرف است. حالا باید توجه کنیم از این هفت اصل یا ستون فقرات یا ستون خانه مذهب حنفی طالبا چند تاشن قبول دارد. ما عرض کردیم که پایه های مذهب حنفی شامل قرآن شریف، سنت حضرت محمد، قول صحابی حضرت محمد، قیاس و رأی، استحسان، اجماع و عرف جامعه. امام ابو حنیفه همچنین در بحث جبر و اختیار به آزادی عمل انسان معتقد بود و فعل آدمی را در مصدرش من نظر می گرفت، با استناد به این جمله معروف او که اعمال بشر نسبت به قضا و قدر مانند شعاعهای خورشید است که به خود خورشید می رسند. به تعقیب امام ابو حنیفه، اولین مکتب الهیات اسلامی به نام معتزله در قرن هشتم میلادی یا در قرن دوم قمری، هجری قمری، پدید آمد. مکتب الهیات معتزله مکتب لیبرال است، انسانگرا است، عقلانی است، که بر اساس قرائت قرآن و روایات اسلامی عقل را بر وحی ترجیح می دهد. این مکتب در عراق به خصوص شهرهای بصره و کوفه غالب بود. ظهور این مکتب در زمان بنی امیه و در دوران حکومت عبدالملک مروان به سال 65 تا 86 هجری قمری به وجود آمد. معتزلیان طرفدار قدرت و حریت انسان بودند و آدمی را در رفتار و کردار خیش آزاد می دانستند. اساس مذهب معتزله مبتلی بر خرد گرایی و آزاد اندیشی انسان مسلمان است. ایشان ابتدا به اصحاب العدل و عدلیه شهرت یافتند. معتزله اعمال بندگان را به اختیار خودشان می دانستند. از این جهت قدریه هم نامیده شدند. در قرن دوم هجری مؤسس فقهی معتزله ابو حذیفه فیواصل در قرن دوم هجری مؤسس فقهی معتزله ابو حنیفه واصل بن عطار غزال است که شاگرد حسن یسا از بصره بود می باشد. ابو حذیفه متولد مدینه در سال 23 هجری قمری است و در سال 110 نیز وفات یافته. او با حسن بصری معاصر بود و در مجالس او شرکت میکرد. حسن بصری گفتیم کسی بود که به اصحاب عدل و شهرت یافته، ولی از شیوه فکری و کناگرگیری کرد و حوزه کلامی دیگری را تأسیس کرد. به می جهت است که مکتب او را به نام مکتب معتزله میگن، یعنی کسایی که جدا شدن رد کردن، در حالی که پیروان ابن نهله خود را اهل التوحید و عدل میدانند. جنبش فکری معتزله بر رواج این اعتقاد پرداخت که هر کس مسئول رفتار خودش است و خداوند افعال بندگان را به خودشان واگذاشته است. در نظر ایشان اعمال بندگان به قدر یا اختیار انسان نسبت دارد. معتزله صفات ازلی خداوند را عین صفات ذاتی او میدان. او معتقدند اگر جز این باشد باید مانند مشرکان به چند خدایی قائل باشیم، نعوذ بالله.
كخلافة توحيد. معتزلة وجوب أمر بمعروف والنهي عن منكر را كفایی و مشروط به شرایط می دانستند و شدیدترین مرتبه آن یعنی قتل را از شؤون حکومت و وظایف رهبری اسلامی می دانستند. در حالی که خوارج امر به معروف و نهی از منکر را مشروط به هیچ شرطی نمی دانستند. قسمی که طالبا عقیده دارند. در اینجا ما می بینیم که طالبان با یکی از اساسات بسیار معروف حنفی در مغایرت قرار دارند. اما معتزله بر این باورند که شناخت معروف و منکر اختصاص به شرع ندارد. یعنی این موضوع مهم است. یعنی که شناخت معروف و منکر اختصاص به شرع ندارد. بلکه عقل نیز قادر است پاره از معروف ها و منکرات را درک کند. و ثانی مشروط به وجود امام نیست. بلکه وظیفه عموم مسلمانان است تا امر به معروف و نهی از منکر خودشان اجرا کنند.